الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادرای اسلامی و برادرای ایمانی همتان خوش آمدید. الله جل و علا شأنه در این نشست، در این صحبت‌ها خانم شما خیر عطا کنند، پروردگار ثواب دهد. این خیلی گمان نکنیم که همه کار ثواب دارد. همه کار اسلام ثواب دارد، نه که او را بردوام قبیدن در کاری که ثواب همو از بین رود. رسول اکرم صلوات الله علیه و سلم می‌فرمایند در حضور صحابه که صحابه وقتی که سبحان الله گفت، پیامبر گفت خوشا به حال سبحان الله گفت که خدا یک درخت در بهشت برای او بیتیه. اصحاب خرسند شدند که چقدر باشد درخت‌های ما زیاده. بعد از او رسول الله گفت که مرغ و مرز و باغ‌ها را به یک گوگرچوب می‌سوزونند. 1000 درزه علف جمع می‌کنی به یک دونه گوگل خاکستر شد. میشه یا نه؟ برای همین برادرای قوم برای ثواب می‌بیایه کوشش کنید که همه نسوزونید. کوشش کنید که همه ثواب را حیف نکنید. همه منم باشم، شما باشید. کوشش کنید که همون نماز و روزه و حج و زکات و کار خیره که در اسلام داریم، اسلام همش خیره، همه را نیست نکنید، همه را نابود نکنید، همه را ثوابش حیف نکنید. خوشا به حال اون انسانی که با خدا میشینه، خوشا به حالش، خوشا به حال اون مومنی که با خدا راز میگه. یکان مجلس را که مجلس تفسیر قرآن نیست برادران، که شما تفسیر گوش میکنید، شما کلام الله را معنیش گوش میکنید. در این دوره ما و شما این چه ضروره، این چه برای ما و شما واجبه، از واجبات ایمانی مونه که یک مرتبه باید قرآن فهمیده شود. اگر قرآن فهمیده نشود، با همون گپای ما خود صحبت بکنیم که میخوانیم و معنیش نمیدونیم، میخوانیم و معنیش نمیفهمیم. افسوس که ما نمیدونیم این ساعت‌ها را خدا غنیمت داده، استفاده برای معنیش فهمیم. برای همین برادرای عزیز، امروز ما و شما درباره آیه رقم 239 پاره دویم قرآن سوره بقره صحبت میکنیم. مسائل شخصی خانوادگی بعد نماز عصر را بحث کردیم، بحث نماز و این آیه رقم 239 و ما و شما امر میکنیم نستعیذ بالله و این خفتم فرجالا او رکبانا فاذا امنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. صاحب تفسیر ابن کثیر آورده است و این خفتم فرجالا، و اگر از دشمن شما میترسید. این نماز روز جنگ، نماز خوف میگن اینا در اسلام. در روز جنگ ما چخیلی نماز میخونیم؟ این برای جنگ اگر نماز خونیم ما رو میکشن، صف بندی ما رو نابود میکنن. اکنون نماز جنگ چخیلی نمازه؟ اون نماز خوف میگن. یا از یکان جاندار بترسی، یا از یکان حیوان بترسی، چیکار کنیم؟ یا از دشمن بترسی. و اگر از دشمن شما ترسانید، فرجالا او رکبانا، در حال راه رفتن یا سواره، یا راه یا سواره، چی خیلی که شما میتونید نماز نخونید. برای شما یک قبله مهم نیست، برای شما دیگر طرف مهم نیست. روز جنگ امام لشکر را تقسیم میکنه. نماز امام شروع میکنن،
با این لشکر یکم. لشکر دوم این لشکر میپاید که هجوم نشود. وقتی که این لشکر یک رکعت خواند شد، ایجاشان میخزن عقیف میروند، لشکر دوم به صفحه میکشند. این لشکر یکم با دوم نگاه میکنند. لشکر دوم با همراهی امام اتحیات صلوات خود نماز جمع بس میکنند. نماز اگر چند رکعت باشد؟ دو رکعت باشد. در 4 رکعت هر یک رکعت علیشتن میکنند. صح. تا اینکه این گروه اون گروه را نگاه کرده جمع کرده رفتن میکنند. فهمیده کنم؟ این را نماز خوف میگن. نماز در جمع که باید مساقی نبوده. خب در حالتی رفتن، در حالت حرکت شما نماز را به جا بیاره. آنگاه که شما آسوده شوید و اذا امنتم، وقتی اگر تنجی باشن، جنگ تمام شد، خوف تمام شد، دشمن تمام شد، درنده تمام شد، ترس تمام شد، یک نیمه شده در امن و امان آمده، فذکروا الله، اکنون با یاد خدا را زیاد کنه که تنجی را خدا میبیاره. این نمازی که شما با تنجی میخونه این بسیار نمازی براحته. لیکن افسوس با انسان‌هایی هستند که همین نمازها را خطر ایجاد میکنند. افسوس انسان‌هایی هستند که همین نمازها را با خلل ایجاد میکنند. چرا یاد خدا نمیکنند؟ چرا به جایی که تلفن‌ها را خاموش کنند یاد خدا کنند؟ چرا هم میتین مردم؟ اگر خدای نکرده در یگان جنگ میشن به این نمازخوانی پراشون، آیا هم قدر میدونستند؟ خداوند نعمت آرامی را برای ما داده، چرا قدر نمیکنیم؟ چرا آرام نمیشینیم؟ چرا تلفن‌ها را خاموش نمیکنیم؟ فذکروا الله، چرا یاد خدا را کم میکنیم که خدا ما تنجی داده؟ اگر این جنگ باشه ما چه نماز میخونیم؟ خالی خدا بتونه در تنجی مردم نماز نمیخونن، در جنگ نماز میخونن. در تنجی آسودگی مردم سجده نمیکنن خدا دا، او در حالت جنگ نماز میخونن. دین ما دینی هست که حالت جنگ در نماز دید چه حکم میکنه؟ فذکروا الله، اگر شما بعد این جنگ تنج شده، آرام شده، وقتی به امن و تنجی رسیده، خدا را به خوبی یاد کنه، یاد خدا را زیاد کنه. کما علمکم، چقدر که تعلیم کن داده، با همون نمازاتان با جمعیت، 4 رکعت و 2 رکعت را با جمعیت شینه، با اطمینان خانه، آرام گیره، تسبیحاتان خوشرو گوه، دعاهاتان خوشرو کنه، از خداوند دعا کنه که خدا شما را به این روز رسانده. چی با؟ ما لم تکونوا تعلمون، شما بسیاری چیزا را نمیدونه، قدرش نمیرسی. از این آیات معلوم میشه که نماز برای به قدر رسیدن تنجی آرامی بوده. یکی از سبب‌های نماز 5 وقته این رسیدن به تنجی آرامی بوده. وقتی الله جل و علا شانه ما و شما را به تنجی آرامی آورده رساند، شما برادران نماز نخونید. بسیاری چیزا را میگه شما نمیدونید، چون نماز نمیخونید؟ چرا در نماز سرتان خم نمیکنید؟ چرا تسبیح نمیگه؟ چرا تحلیل نمیگه؟ اولین چیزی که ما در نماز شروع میکنیم نام او چی بوده برادران؟ نیت. اولین چیزی که ما در نماز شروع میکنیم نام او رو میگفتن علما نیت. نیت یکی از رکن و وارد شوی اساس انسان در نماز است که رو به قبله میسته، بگذارم سنت بامداد الله اکبر، بگذارم فرض نماز بامداد اقتدا کردم به امام الله اکبر، بگذارم 4 رکعت سنت پیشین اقتدا کردم به خانه کعبه خالصا لله الله اکبر. این نیت است. نیت چی را میگفتن اصلا؟ اصلا نیت چی را میگفتن برادران؟ آهن میگه. اگر رباب بگیرن نوازندن پیش ای سر کردن جور میکنن. نیت چی بوده برادران؟ جور کردن آهن. اکنون به چی؟
و چی تو جور میکنی با حضرت دوست کم بزنی؟ بسیاری حالتا ما شما دانه دانه نمیدونی معنی نماز چیه اول بمارم. نیت آهنگ. علما گفتیم که آهنگ کردنی آغاز کار. کدام کار؟ وقتی که نیت نماز میکنی اکنون تو با خدا جور کرده سی کار رو باید. نیت کار میکنی با روی زندگی اکنون حرکت داری. همه ما در زندگی ما نیت داریم. اولین چیزی که نماز ما رو درست میکنه برادر این نیت ده. نیتاتون مشروط نی. خالصان لله تعالی الله اکبر گفته دستا را بنده و به شروع میشود. یکم نیت بده در نماز برای درست شدن نماز. سیوم دویم گفتیم علما خصوصا در کتاب حضرت امام محمد در کتاب مقصودش آورده اگر همین چیزا جمع نشوند حال نماز کمبودی کلام داره. یکم چی بده برادران؟ یکم در نماز چی بده؟ ذهن بدونی چیه؟ اما تا خاطره و ذهن یکم تا نماز تو بعد نیت درست شود. یکم در نماز خواهی نماز درست شود یکم نیت بده آهنگ آغاز کار جور میکنی یکم. دویم ذهن بده برادران. سوم چی بده برادرای عزیز؟ قلب بده. چهارم برادرای عزیز چی بده است؟ خاکسار بودن در برابر اون خالقی که تو را آفریده. اکنون سرت خم نکن در پیش او. باید به یک شکستگی تو نماز کنی، به یک آرامش تو نماز کنی. این هم میگم خاکساری. همون خاکساری با واسطه چی میبره از زبانی ما برادران؟ با واسطه چی میبره؟ بزرگترین خاکساری خواندن سوره الحمد. اون که یه رکعت خوندم دویم بود پشما. یعنی هرش دو رکعت داشت. یکم قدی امام شروع میکنه اینا وقتی میخیزن دویم رکعت خیستند اینا میرن جای ایو رو بانی میکنن دویم رکعت بیا جمع بس میکنن. اگر دو رکعت باشه 4 رکعت باشه هر رکعت جلوش آمدن میگیرن. آخران گروه میبیاد امام قدی جمع بس میکنه نماز پوره بشه. اینا نماز خوف میکنه روز جمع. خب اکنون نیت جور کردن ذهن قلب خاکساری زبان این دو بخشی نماز درست بشه با نزد خدا. سیوم چی بده است؟ آمادگی با عمل در بیرون. خب وقتی که ما نماز میخوانیم در دوره نماز چی گپی میگیم اگر در بیرون به همین عمل نکنیم نماز ما قبول نیست. کی سوره قل هو الله را میدانه اگر در بیرون به هوای زندگی نکنه نمازش درست نمیشه. چه کاری دوره نماز در بیرون نمیکنیم؟ برای چی میگم؟ چی با کاری دوره نماز در بیرون نماز نمیکنیم؟ وقتی در بیرون نماز کاری دوره نماز عمل نمیکنیم چه نماز قبول شود؟ اولین چیزی که بعد نیت ذهن تجمع کن. من نمیدونم چند رکعت بخونی. تو میدانی که چند تا پول داری. تو میدانی که چند روبل در دست کیه. همش خوب بدانی. نماز برای تو مثل هیچی به ارزش که هست برای همین نمیدانی چند رکعت خوندستی. تو نماز میدانی ذهنی تو در همین قچی ها جا گرفته که تو از یاد بدانی که چیکار میکنه. چه نمیدانی؟ نماز در عاشقانه نمیخونی برای همین نمیدانی چند رکعت خوندستی. قلب برای چی آرام نیست؟ فخر رازی بود است که وقتی به رو و قبله بسته بگه خالصا لله تعالی الله اکبر قلب قطع بگه روح تدام که اکنون معنیش چه؟ ای دنیا برکت بگو چه؟ معنیش همینه الله اکبر ای دنیا برکت من طرف فراموش میکنم من به خالق رو آمدگی. آخر وقتی که میگم تو این خیلی که میپرتوی در درون اون نماز رو خوشش نکنی.
هر عملی در دنیا نماز میگه همون رو در بیرون نکنی، اجرا نکنی، نماز داری قبول میشود، ثواب نداره. اللهم انا نستعینک، خدایا ما ایتی آدم طلب بکن و نؤمن بک، اما تو ایمان دارم. این عذابک بالکفار الملحق، عذاب تو برای کافر ابدی است. من لایق عذاب تو نیستم، نشکر که بجا میبرم. نخشا عذابک، من عذاب تو میترسم. میگه ایمون عذاب پرهیز ندارم. آیا دعای قنوت قدر زندگی نمیکنه؟ چه مخلوق نماز رو نماز کنم؟ مسئله نماز رو برقرار کنیم، سخت برقرار کنیم که مردم نمازش نماز باشن. الحمدلله همه 7 آیه سوره الحمد، کسی به نام 7 آیه سوره الحمد بر زندگی نکنه برادر، این نماز رو کارش نداره. بیا درون نماز خیلی عزیزم در بیرون زندگی کن، والله تو گم نمیکنی نماز تا. تو یگان رکعت چه گم نمیکنی، تو نماز مسخره بازی خیلی میخونی، تو نماز خیلی شوخی میکنی نماز خیلی. انا اعطینا کالکوثر، سوره های کالکوثر. وقتی پیغمبر بچه هاش میبرن مشرکین مکه نیشی زبان میزنن که پیغمبر ابتر شده، عزت پول و مال دنیا خطی میدانن و خدا آمد وحی کرد حبیب محمد. او دنیایی که اینا میگن تا لحظه یک من ترا حیاتی بعدی لحظی در بعد میده. این دنیا داشتنش همش همین لبی لحظه، همین لحظه میدرونن همش تمام میشه. من زندگی بعدی لحظه برای تو میگم، اون نامش کوثره. انا اعطینا کالکوثر، پیغمبر بعدی مردن اکنون من برای تو کوثر میدم. برای این بعدی مرگ حیات ابدی بود، فصلی نماز خوان. این دنیا چی ناز نعمت داره تا لحظه برادران، بعدی لحظه پیغمبری ما را خدا در کوثر وعده میده. کسی اگر کوثر دانه و در بیرون به کوثر زندگی کنه، اون نماز شگون نمیکنه، اون نماز قضا نمیکنه. امام محمد شاگرد حضرت امام است که بعد نیت، ذهن و قلب و خاکساری زبان سعیمش که در آمادگی بین که در عمل بیرونت نشان پیدری نماز دارد. همین نماز دارد. نشان نده که عزیز نماز داره، نماز نیست. حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم مرد آمد از اعرابی، سراسیم نماز خوان. پیغمبر گفت این رنگ زاغ نماز میخوانده است. الغرام رنگ زاغ. اصحاب گفتن نماز زاغی چخیلی نمازه؟ تو در وی یاد خدا کمه سراسیمه. کسی به همین نماز نور گو به شریعت من نمورده. نمیدونم برادران، سلام طرفی راه، سلام طرفی چپ، همینجا که میخیزن سری مردم قدیم پریده میرون بیرون. کجا میره؟ و شینه یا تسبیح بگوی گیریه کنی و دعا کنی اقلا 3 دقیقه به همین خیل عمل بمونه به شریعت رسول الله نموده بلی. پیغمبر خلق دسته همین خیلی نماز سراسیمه که منافقی میخوانه میگن، یعنی یاد خدا را کم میکنن. اینا به همین نماز بمونه بوده شریعت من که نموده. صفاتان راست که عزیزان، تلفوناتان رو خاموش کنید، آماده به نماز باشید. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.